Hello friends, my name is Soe. Today we want to have a photo shoot. Are you curious? You are curious. Let's go! مثل کسی هم که رفته ورزش کرده و همه بدنش گرفته. باید بریم ورزش گیلکی داشتیم. نه چه گیلکی انگلیسی. ای وای صدامون بود. مگه زفت میکنی؟ آره دوباره کس کن. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. واقعا خیلی کمرم درد میکنه. میذارم مثلا بگیر تو دسته اینجوری جلو. همجوری بنداز. باور نمیکنی چه حالا منم کمرم ساق پام ولی خیلی خوب افتاده. سایر از من نگیر لامو.